السلام علیکم عزیزای دل، امیدوار هستم که هر کجایی که باشین جور و صحتمند و سرحال باشین. امروز میریم میبینیم طرز تحقیق قابل پلو است که یکی از رستوران های بسیار مشهور که مدت 50 سال میشه اینا قابل پلو جور میکنن. میریم میبینیم که اینا چه رقم قابل پلو جور میکنن و راز موفقیت از اینا چی هست که در 50 سال اینا دوام کرده. حتما با ما باشین، بسیار چیزای جالب داریم در برنامه. داخل ویدیو همراه ما باشین. دوستای گلم، با معذرت ما امروز یک کمی دیر رسیدیم و گوشتش نرسیدیم که گوشتش چه رقم تیار میشه و چه رقم آماده میشه. حتما بر ما خود گفتن ناوقتر رسیدیم، بسیار میبخشید دیگه. اما گوشت خواهیم در نماز صبح خدا قبول کنه، نماز که خوانیم گوشت میندازیم دیگه، روغن که میمونیم گوشت مینا آماده نرم است. روغن میندازیم گوشت سرش. روغن که اندازیم باز پیاز میندازیم. پیاز که سرخ شد باز گوشت میندازیم. باز یک ده 15 دقیقه میمونه تا که پیاز آوش پیاز که آوش باز گوشت که آوش برابر کنیم گوشت نرم میشه خیلی دیگه. تا اینو قد آماده گوشت است دیگه. یه در چند دقیقه گوشت نرم یک سال نرم میشه. یک سال نرم میشه. باز چقدر روغن شما میندازید؟ روغن 20 کیلو. میاد فاکتورش. اینا که فکر کنید روغن است دیگه. زیاد است. کنید روغن کنجد خالص. دوستا گوشت هم انداختن. گوشت ما دیگه آماده است، آماده زردک است دیگه. بخیر زردک اینه بخیر زردک دیگه باز است. چقدر وقت میمونید یک 20 دقیقه میمونیم دیگه. چقدر گوشت شما انداختن؟ گوشت ما 80 کیلو است. 80 کیلو. ولی چقدر زردک؟ زردک 10 کیلو. چقدر برنج؟ برنج دیگه 30 کیلو. 30 کیلو. چقدر نفر نان میکنن؟ تقریبا دیگه 200 نفر نان میدیم دیگه ما روزانه. 200 نفر. ولی نه بعضی وقتا آدم نو شروع میکنه یگان چیز آدم یادش میره نه؟ یگان روز دیگه دیگه که یادم را میشه. زری دیگه زای کوچک کلان نمیگه. کلان گویی این مهم است دیگه زرد. با چی وقت برنج میندازید؟ برنج دیگه فقط 10 بجه یک ساعت بعد دیگه. یک ساعت بعد برنج. باز برنج چقدر وقت میمونید؟ برنج 40 دقیقه میمونیم. 40 دقیقه. بله. آمده زرد که کردن زرد که یک جوش کرد. قابلی مزار چرا رقم است که نام داره در کل جای؟ قابلی مزار نام داره دیگه، نام صحیح دیگه که هر جای نام داره. یعنی کلی برنج پخته میکنه، کلی قابلی پخته میکنه، اما مزار نام داره دیگه. خب مزار زامر چیز یافتن نکشه دیگه.
مثلا چیز آمد شما غذای از میکشید کابل گوشت نمیکشه. بله کابل که ما مثال فکر کنم 80 کیلو گوشت می‌گیم کابل فکر کنم 20 کیلو میدازم مزهش در گوشت مزه است. گوشت است دیگه بسیار خوب. دوستا زردک انداخت. زردک ما انداخته شد انداخته شد و گوشت هم انداختن اینا و مدت مدت 10 دقیقه میمونیم دیگه. اینا 10 دقیقه میمونیم 10 دقیقه میمونیم و بعد از 10 دقیقه باز سعی میکنیم روغن ما خالص کنجد است کنجد گوشت هم کلش مایچه مایچی. کلش مایچه هیچ گوشت توتی ما نداره گوشت چی است باز؟ گوشت کلش مایچه گوسالگی گوساله. بله با شما گوشت خریداری میکنین یا نه؟ گوشت میخریم دیگه باز یک قصاب داریم بریم ما کل چیزا میاره منم از یک قصاب میبرم چیزا کلش میاره یک روز یک دیگ بس میشه یا نه؟ یک روز دیگه پورا نیم یک دیگه روزا چقدر وقت میشه شما آشپز هستین؟ از ما تقریبا دیگه از این پیش آقایم بود دیگه اینا ما خیلی 10 سال از ماست از این پیش پدرم بود بعد شما بچه تان؟ بعد از این پیش پدرم بود بعد از یک بیادر دیگه به نام جواد موسی مشهور او بود باز ما پیش جواد با مشهور دیگه چند سال میشه؟ اینا ما گفتم امید 10 سال فکر کنم ماستم از این پیش فکر کنم آقا من 40 سال از اینجاست 50 سال 60 سال از اینجاست آقای من فکر کنم ما در دنیا نیستم آقای من بسیار یکی از رستوران‌های بسیار تاریخی است دیگه گوشت ما تو گوشت میاد کلش مایچه است 80 کیلو گوشت که نام رستوران ده بگین نمیندازه کسی اینا گوشت خودی دیگه داد چی حالا ما که پختم که شب بازی دیگه واشه واسه کو حالا خب نه آمده زردک دیگه باز بخیر وقتی که برای تمام چیزش خلاص شد باز دوستا میبینیم که چی گپ میشه دوستا یکم ناوقت‌تر رسیدیم باز خاطر نتونستیم به ما بر شما تصویر بگیریم از اینکه چه رقم روغن میندازن گوشت میندازن ولی بر ما گفتن دیگه یکی از خاطرات جالب تانا بگوین که از مشتریا داشته باشین بله از مشتریا کلش هر روز خاطر از دیگه یکی از بسیار جالب باشه از بسیار جالب باشه فکر که ضیافت جالب باشه پسر من میشینم مشتریایی که خلاصه که باشه پسر من میشینه جایی که نیست دوستای بیخ عزیزی که پر میشه جایی نمیمونه باز با پسر خود میشینه یعنی مشتریان بیخ نازدانه دیگه دیگه زور که باشه دیگه داخلم جای داره داخلم جای داره دوستا یک دقیقه بعد ما منتظر میشینیم اینجا چی میشه باز بعد از 10 دقیقه بعد اینا کشمش میندازن که حتما از کشمش هم ما تصویر می داشته باشیم دوستا نوبت کشمش رسیده که یک تصویر می داشته باشیم که دیگه 10 دقیقه شد 10 دقیقه پر شد دیگه اینا نه اومده کشمش تیار کردیم کشمش رو چقدر وقت میمونه؟ کشمش رو که 5 دقیقه میمونه یا جور دم نکنیم یک کنده باز یا هم 5 دقیقه تا اینا اومده برنج از دیگه بعضی کسا میگه که دست ما چی ندارم مزه نداره میگه که فلانی پخته کنه مزه‌دار میشه من پخته کنم نمیشه یگان دست هست دیگه این گپ راسته چطور نیست یگان درسته که گوشت یگان قصاب میگیری مزه نداره از یگان قصاب میگیری خب گوشت با مزه خوب شدی دوستا یم بود از برنج 5 دقیقه کشمش پر شد حالا نوبت برنج رسید برنج کم نیست نه دیگه مان بیارن که یکش مانده یک مانده یک بغلی دیگهش مانده بخیر میاره باز ایره چند دقیقه میمونیم دیگه این چند دقیقه 50 دقیقه میمونیم تا که دم بگیره دوستا اینا رسیدیم به مرحله آخری که آخری هم خونه است آخری مرحله خوردن است رسیدیم به دم دیگه دم میکنین چقدر رفت در سر ازی باشه که شما باز دم اینه دیگه 10 دقیقه 20 دقیقه جوش میگن دیگه برنج چه وقت تر میگیری؟ برنج صبح که تر میگیرم بله ها بعضی کسا که شب تر میکنن ولی وقت صبح که تر میکنن ما با صبح که تر میکنم صبح که تر بله ها و بعضی وقتا خودم که دیگ میکنم باز نمیفهمیدم سر برنج چقدر بانم برنج زیر آب باشه دیگه برنج خوبی باشه نباشه چوش میکنه
برنج 9 باشه باز هوا چوش نمیکنه. یعنی یک نخنه باشه. یک نخنه باشه باز. از یک نخنه نباشه که شوله میشه. شوله میشه. نرم میشه باز. گاهی وقت شده که برنج از بیشتر شوله شده باشه؟ نه. ایتون نکن نرم شده ایتون نه دیگه شوله واری. شوله واری نشده. نه نرم شده مثلا یک روی زیاد شده باشه نرم میشه. چقدر دوستان مقبولی جوش میخوره که بالا و پایان شده چقدر مقبول جوش میخوره چند دقیقه میمونی دیگه جوش بخوره نه ده جوش کنه نه دیگه هاش جوش کنه یک 10 دقیقه 15 دقیقه جوش میکنه اینه دوستان رسیدیم به آخرین مرحله و یک ایره میمونیم گرنگ شد رسیدیم به مرحله آخر مرحله که دیگه دم کرد بعد از این باز یک 40 دقیقه باز میاییم چی گپ میشه بین از دیگه بخیر 40 دقیقه بعد میاییم که بین از دیگه چی میشه دوستا هوا بسیار برفی است و یخ است و ما هم گشنه بی صبرانه منتظر دیگه هستیم امروز وقت قابلی است روز قابلی دیگه خنوک هم است قابلی دمیت روزا مزان روز خنوک بهتری که زیاد دوستا رسیدیم به آخر مرحله ما که اینه بخیر برنج پخته شد قابلی هم پخته شد چقدر مزه‌دار معلوم میشه و بخیر دیگه میکشیم اینه یک بغلکش گرفته نه کمکی خو میگیری با همون که نگیری مزه نمیده زیادتری ها اون قسمتش زیاد دوست هم داره نه؟ زیردگیره زیردگیره باز میگه که مردا رو میگن نخورین که در تویتان رام میباره دروغ است؟ دروغ امتحان کردیم؟ های دروغ بوده کسایی که زیاد تشویش داشت؟ میکنم زیاد زیردگیره خوش دارم در خانه باز میگن که مردا نخوره بچه ها رو میگه نخورن که باز در تویتان باران میباره اینه با دل جا هم بخورین این حال باز میشه گوشتا میکبره های رو یک لبا میکنیم که گوشتا رو بکشیم مشتریان بخیر آمدن دیگه رسیدن بالا هم جای داریم نه؟ دوستا دیگه برنج یک لبه کدشتیم که گوشتا رو بکشیم اصلی گفت اصلی مقصد گوشت است بخیر گوشت میبرایم زردک و گوشت گوشت هم نام خدا زیاد است تا میکشیم یک دانه نگیری تو با بالش خوب هستی؟ شکر چی حال داری؟ خوب است فضل خانم نامت چی است؟ جاهد آمدی آشپزی یاد بگیری؟ تا کدام سه یاد گرفتی؟ یاد نگیرم دیگه نه طالب در کدام سه هستی کدام شه یاد گرفتی؟ میگیرم به یگان تا شجاعت بخیر دیگه دفعه بعدی بریم باز پلک تو رو بخوره سایس قابلی دست پخته تر سایس بیاین با مکتب خو میری؟ کدام مکتب؟ زریو خصوصی صرف چند؟ صرف دوستو چندم نمره؟ دوم شاکت آفرین برنج کامراش چی داره؟ پیپسی دارن آچار یک باز آچار پیپسی کلش یک دیگه سلاته در بهار سلاته داریم در زمستان آچار بیاین با بهار سلاته حتما حال ما شما رو یافتیم دیگه
داستانی الهیتان نمیده. دوستای گلم در کنارم یکی از سابقه کارترین یعنی مالک رستوران دارم که خیلی وقت میشه اینا مصرف کاربار هستن و سابقه دار هستن. سلام علیکم، خوب هستین؟ و علیکم السلام. یک معرفی کوتاه داشته باشید. ما موسی هستم، مالک هتل. تقریبا 35 سال میشه اینجا هتل داری میکنم. ما در 20 سالش میکنم بالا از من در 12 سال باشیم کاری حالا کاری شما چی کار میکنین که اینقدر رستورانتان نامدار است؟ بالای ما یک سیک کشمش است، 10 کیلو زردک است، 60-70 کیلو گوشت است، همین به مصرف. پادری هتل داری خو هر چیزی که کار کنن نوراش. یه خاطری جالب تانه بگوین که از زمان پخته کردن پلاو داشته باشین کدام چیز یادتان رفته باشه؟ هیچ چیز یادم نرفت. یک روز دیگه موجه بود، خب دیگه موجه بود. بچیم دو تا بچیم جرمنی است. همین روغن انداختیم دم دیگ. یک بچیم خورد است، خراب دادن دیگ غلطی. نه روغن انداخته بودم. همین تو وارداش بعدش وارداشیم یا. اونم چرا؟ آوگار. نه باق بری وارداش. دیگه بچی دیگه کم کافی زدم. بچی کلانی ما این دیگه دو کلام کردم. کای کافی زدم. آپی جلو غلطی خورد بود. بیچاره. عزیز که مصروف بودین؟ نه روغن انداختم، نه اینا پیاز میدم، پیاز روغن خوب سرخ درش میداد. کوچت پاسوار داشتی. با روغن. بیچاره در جای گوشت انداخت. بعد روغن هم انداختم، سو انداختم، کشیم دیگه بود، دیگه روغن انداختم سرخ کردم. بیچاره. دیگه موجه بود. دوستان یک چیز بسیار جالب دیگه که اینجا ما در کنار نوید جان نظری یکی از آوازخوان‌های محلی ما را دارم که همینجا دیگه سر نان خوردن گیرشان کردیم. حتما بعد از اینکه خودشان معرفی میکنم. سلام و عرض ادب دارم خدمت دوستایی که ما را از طریق صفحه مجازی تماشا میکنن. آمدن شما را هم به رستوران جواد موسی خوش آمدید و خیر مقدم عرض میکنم. همیشه همینجا میایم دیگه. ما دیگه تقریبا مدت 10 سال میشه به خاطر که روزی که دلم بخواد که قابلی نوش جان کنم دیگه 100% باید موسی پلاو نوش جان کنم. واقعیت روغن کنجد استفاده میکنن، گوشت مایچه استفاده میکنن، میگه این برف و همی خنوک مزار همی قابلی مزدار. قابلی مزدار. اینه یک شیرم گفتین. والا 100 شعر که در وصف قابلی جواد موسی بگویم کم است. واقعیت حال خوش آمدین، شما حال نوش جان میکنین دیگه، بازگپ مرا شما تایید میکنین. واقعیت یک قابلی لذیذ، قابلی مزدار. در ضمن از اینکه مزدار از یک نظافت پاک برخوردار هستند، اما مشتریان از اینا راضی هستند. گپ پیشترم همی هوای سرد زمستان و همی برف همی باران این همی قابلی. نوش جانتان. بفرمایید شما. نوش جان. دوستای گلم طبق وعده بر ما نان آوردن و ما هم نوش جان کردیم. واقعا چیزایی که نوید جان گفت، چیزایی که دیگر را گفت بسیار عالی هستن. حتما نمیشه که شما یک دفعه بیاین و دفعه دوم شما نیاین، حتما در کنار شما هم داریم.
و آچار است که آچارشان خانگی است و مازشان هم خانگی است. خانوما جور میکنن و قراردادی هستن میاین و همچنان در پالیش نوشابه هم دارن به خاطر از اینکه برنج گلمتان بند نمانه و نانم هست. نانم هست. دوستای گلمی بود یک از طرز تهیه غذاهای معروف مزار شریف که به شما به معرفی گرفتیم. امیدوار هستم که تا آخر برنامه ویدیو با ما بوده باشین و خسته نشده باشین. تا برنامه بعدی و تا یک غذای بعدی که از غذاهای مشهور به شما معرفی میکنم و طرز تهیهش به شما معرفی میکنیم، شما رو به لای پاک و بینیاز میسپارم.